سلام، سروشم. رسیدیم به شماره 6 از گیف پروژکت کریس برم، بازی یینش که رنک 3 ابسترکت دنیا رو داره. البته امروز 9 آبان 1403 هستیم. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب صفحه بازی و اجزا رو ببینیم. 51 مهره دورو داریم، یه رو سفید یه رو سیاه، دقیقاً مثل بازی ریورسی یا اوتلو، و 10 تا رینگ در دو رنگ سفید و سیاه که هر بازیکن رنگ خودش رو اول بازی انتخاب میکنه و یه تعدادی از مهره ها رو کنار دست خودتون باید داشته باشید. روش بازی به این صورت هست که سفید شروع کننده هست و یکی از 5 تا رینگ خودش رو انتخاب میکنه، یعنی برمیداره و توی یکی از این تقاطع ها قرار میده، یکی از این جوینت هایی که توی صفحه وجود داره قرار میده. بعد از اون سیاه یه دونه رینگ رو برمیداره و وارد میکنه و این کار ادامه پیدا میکنه تا تمام رینگ ها وارد صفحه بشن. این که بر اساس چه قانونی اینها رو بذارید کاملا دستتون بازه، هیچ محدودیتی برای گذاشتن رینگ ها وجود نداره، ولی نکته‌ای که میشه گفت به بازیکن ها اینه که یه جوری سعی کنید اینها رو بذارید که با حرکت دادن اینها روی خطهای صاف بتونید به تمام صفحه دسترسی داشته باشید. قرار این رینگ ها روی این خطها حرکت کنند. بسیار خوب، حالا تمام 10 تا رینگ وارد صفحه شدن. نوبت بازیکن شروع کننده یعنی سفید هست که یک مهره رو بر می‌داره، توی یکی از رینگ های خودش میذاره به رنگ سفید در جهت خودش. وقتی که این اینجا قرار میگیره، حالا این رینگ پرواز میکنه میره، حرکت میکنه میره. تا کجا میتونه به پروازش ادامه بده؟ تا جایی که یا به یه رینگ دیگه برسه، از حریف یا خودش فرقی نمیکنه. به این صورت الان از این طرف میتونه فقط تا اینجا بیاد، از این طرف اینجا صفحه تموم میشه، ولی از این دو طرف میتونه مسیر بیشتری رو حرکت کنه و پرواز کنه. میتونه تا هر کدوم از این نقطه ها که میخواد به حرکتش ادامه بده و رینگش رو اونجا فرود بیاره. بعدش نوبت سیاه هست، یکی از مهره ها رو در جهت سیاهش برمیداره، توی رینگ سیاه قرار میده و اون رینگ رو پرواز میده، هر جایی بخواد میتونه فرود بیاد. این کار به چه دردی میخوره؟ اگر شما بتونین توی نوبتتون همچین حرکتی رو انجام بدین که الان براتون مثال میزنم. فرض کنید که حالا سفیدم اینو بذاره، این پرواز کنه بیاد اینجا. حالا اگر نوبت بازیکن سیاه باشه و این رو توی این قرار بده، حالا اگر رینگش در این جهت پرواز کنه میتونه از رو سر مهره سفید رد بشه و بلافاصله اولین جای خالی بعد از اون باید فرود بیاد. اتفاقی که میفته این ریورس میشه، رنگش سیاه میشه، دقیقاً مثل بازی اوتلو که باید مهره های حریف رو ریورس کنید. حالا این اتفاق باید انقدر ادامه پیدا کنه تا یک بازیکن بتونه یک دوز 5 تایی از مهره های خودش توی صفحه ایجاد کنه، یعنی یک ردیف 5 تایی پشت سر هم توی یک خط صاف اگر داشته باشید، یک دوز درست کردید و اونجا اتفاقی که میفته 5 تا مهره خودتون بیرون میاد و یکی از رینگ هاتون رو به انتخاب خودتون از صفحه خارج میکنین و توی ساید خودتون قرار میدید. هدف از بازی اینه که هر بازیکن بتونه زودتر از حریف 3 تا رینگ رو از صفحه خارج کنه. الان میخوام چند تا مثال براتون بزنم که اتفاقای جالبی توی بازی میفته. فرض کنید که این الان اینجاست، این اینجاست، این اینجاست و بازیکن سیاه میخواد بازی کنه. این رو توی رینگ خودش قرار میده. اگر از اینجا پرواز کنه میتونه از رو سر این دوتا مهره رد بشه، ولی باید اولین جای خالی فرود بیاد، نمیتونه به حرکتش ادامه بده تا اینجا. اتفاقی که میفته هر دوتای اینها ریورس میشن. یه مثال دیگه میخوام براتون بزنم. فرض کنید که همچین وضعیتی وجود داره. الان نوبت سفید هست. سفید اگر این رو اینجا قرار بده و در این راستا پروازش رو انجام بده،
از رو سر تمام اینها باید بپره، اولین جای خالی فرود بیاد و تمام مهره‌های رد کرده رو باید ریورس کنه، حتی مهره خودش رو. یعنی 3 تا رو الان به رنگ خودش در آورد، یه دونه رو مجبور شد به رنگ حریف در بیاره. حالا اگر در ادامه بتونه، مثلا فرض کنیم بازم نوبت سفید هست، اگر بتونه این کار رو انجام بده و بعداً اینجا رو هم سفید کنه، پرواز میکنه میاد اینجا، الان اون اتفاق افتاد. 5 تا مهره توی یک خط که میشه یک دوز 5 تایی. این 5 تا مهره به ذخیره بازیکن برمیگرده و یکی از رینگ ها رو به انتخاب خودش میتونه از صفحه خارج کنه، نه لزوما همون رینگی که باعث شده دوزش درست بشه. میتونه یه رینگ کم استفاده ترش رو از صفحه خارج کنه. هر بازیکنی که بتونه 3 تا رینگ رو بیرون بیاره برنده بازی هست. چند تا مثال دیگه برای حالت‌هایی که ممکنه اتفاق بیفته. اگر شما یک دوز این شکلی درست کنید که بیشتر از 5 تا مهره توی یک ردیف قرار بگیره، باز هم باید 5 تاش رو فقط خارج کنید. کدوم 5 تا؟ دست خودتون هست که این 5 تای این طرف رو خارج کنید یا 5 تای این طرف. حتی اگر تعدادش بیشتر بود، الان فرض کنید تمام اینها سفید باشه. 5 تا رو به صورت پیوسته انتخاب میکنید. میتونه از کنارها باشه یا حتی از وسط میتونه باشه. میتونه بگه من دوست دارم این 5 تا مهرم رو خارج کنم. 5 تا مهره رو بیرون میاره. اینم یه نکته. یه نکته دیگه که وجود داره، اگر دوز به این صورت درست بشه که فرض کنید همچین وضعیتیه، این مهره این رینگ سفید هست، اینو میبریم اینجا. اگر توی این وضعیت الان نوبت بازیکن سفید باشه و مهره خودش رو اینجا قرار بده و رینگش پرواز کنه بره، 2 تا دوز 5 تایی درست شده که با خارج کردن یکی از این دوزها اون یکی ناقص میشه. در این صورت فقط یکی رو به انتخاب خودش برمیداره، مهرهاش رو بیرون میاره و یه رینگش رو خارج میکنه. مثلا تصمیم میگیره این رو برداره، چون این یکی دوز ناقص شده فقط یک رینگ میتونه بیرون بیاره. خب یه حالت جالبم ممکنه اتفاق بیفته. اگر توی نوبتتون بتونین 2 تا دوز مستقل و 5 تایی کامل داشته باشین، مثل این حرکت، این اینجا قرار میگیره، این پرواز میکنه میاد اینجا، تمام اینها ریورس میشن. الان این 5 تا میتونن بیان بیرون، یه دوز کامل. این 5 تا هم جداگونه میتونن بیان بیرون، یه دوز کامل دیگه. در جا بازیکن سفید میتونه 2 تا از رینگ هاشو از صفحه خارج کنه و بازی رو ببره. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در موردش داشتین حتما برامون کامنت بذارین، خوشحال میشیم بتونیم جواب بدیم و نظراتتون رو برامون بنویسین. ما رو سابسکرایب کنین، بهمون انگیزه میدین. اگر بازی خاصی میخواین که ویدیوش رو دوست داریم ما براتون تهیه کنیم، حتما بهمون بگین، با افتخار ویدیوش رو توی چنل قرار میدیم. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.